بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین، سیما بقیت الله فی الارضین و اللعن علی اعدائهم الی یوم الدین. فردا روز نسب امیرالمؤمنین، حقیقت غدیر و این که این واقعه چه بود، خود واقعه مبدأ این امر، منتهای این امر، از ابیسات مسائل این قدر در غدیر بحث شده، ولی هنوز اون حقیقت عظمی و اون سر اصلی کما هو حقه منکشف نشده. سرش اینه که معانی مختلفه. هر ادراکی در حد نیل هر مدرکی نیست. نسب فرداست، اما حقیقت این امر توقف دارد بر درک دو ما، بر فهم دو من. چون نسب از امور تعلقی است، امور ذات اضافه درکش توقف داره به درک اضافه و درک اطراف اضافه. نسب امری تعلقی، فهم این نسب وقتی میسر میشه که عقل حکیمی فقیهی، اون هم نه هر حکیمی نه هر فقیهی، اونها که به مخ حکمت و فقاهت رسیدن تجزیه کنند این نسب را. در این نسب اموریست. منسوب کیست؟
منصب چیست؟ نصب چیست؟ ناصب کیست؟ این 4 مطلب مربوط به خود نسبه. بعد نوبت میرسه به مبدأ این نسب. و او داستانیست مبسوط. بعد نوبت میرسه به منتهای این نسب. خود این شجره طیبه چیست؟ ریشه اون چیست؟ میوه او چیست؟ اون وقت است که غدیر فهمیده شده. فعلا به قدر میسور در این بحث عمیق وارد میشیم، اما مسئله 2 حیث داره. یکی در حد میسر، یکی در حد ادراک خود ما، نه در حد ادراک خود مطلب. اولا باید فهمید منسوب که بود. این سوال اول منه. بعد نوبت میرسه به این که منصب چه بود، که این منسوب به این منصب نصب شد. امیرالمؤمنین حکیم الاطلاق عالم کونه، اینه که حق او هم باید بر اساس حکمت باشه. حکمت هم منحصره به کتاب و سنت، چون این 2 زمان عصمت دارند. به غیر از این 2 هر چه باشد در معرض خطا و زلل. مرجع مستند باید حکمت عصمت باشه. منسوب باید از طریق خدا و از طریق رسول خدا شناخته بشه. این
صحبت مربوط به مذهبی دون مذهبی نیست. هر کس پایبند سه اصله: عقل، کتاب، سنت، باید در مقابل اون چه امروز گفته میشه فکر کنه. الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه. ادع الی سبیل ربک بالحکمه. برای شناختن منسوب و کسی که فردا نصب شده، معیار سنت قطعیت. این حدیثی که الان مبدأ این بحثه، حدیثی است که اگر بخاری سر از قبر بردارد تسلیمه. مسلم بن حجاج نیشابوری و تمام پیروان او تسلیمند. تمام رجال تفسیر عامه و خاصه قدرت دم زدن ندارند. ارکان اهل حدیث از عامه مثل بخاری، اونم در 3 باب، از خاصه مثل شیخ مفید، از عامه مثل فخر رازی، مثل حاکم نیشابوری، از خاص مثل شیخ توسی، مثل شیخ صدوق. حدیثی به این صحت، به این قدرت، این حدیث باید فهمیده بشه تا روشن بشه که منسوب فردا که بود. بعد کلمه فصل در دنیا محقق بشه. حدیث اینه: متنی که ارکان محدثین عامه، اعیان مفسرین عامه، اعلام مورخین عامه، هر 3 طبقه بر این نقل متفقند که رسول خدا به علی مرتضی فرمود
انت منی و انا منک. این دو جمله است، اما دریایی است. تو از منی، من از تو هم. من چیه؟ اول باید منو فهمید، تو رو فهمید. من یعنی چه؟ تو یعنی چه؟ بعد باید فهمید اون من چه منیست، اون تو چه تویست. اولا من اینی نیستم که توی عباام، من این نیستم، این نیستم. سر تا پا من نیست، این سر منه، نه من. این دست منه، نه من. این چشم منه، نه من. این قلب منه، نه من. این مغز منه، نه من. اون من چیه؟ اون نیت چیه؟ تو هم همینی. اینی که اینجا نشسته تو نیستی، این بدن توست، نه تو. مضاف غیر از مضاف الیه. اون نیت، اون حقیقت که مایه اصلی خلقت انسانه و اوست که قابل تغییر نیست. این بدن یک روزی کوچکه، یک روزی بزرگه، اجزا تحلیل میشه، یکی بعد از دیگری عوض میشه، ولی اون منه که از اول تا به آخر باقیه. همه این اجزا متحلله، بدل ما یتحلل به قضا پیدا میشه، ولی اون منه که 30 سال قبل هم من بودم که چنین گفتم، الان هم همون منه که چنین میگه، فردا هم زیر خاک این بدن از هم میپاشه، اون منه که از هم نمیپاشه. حالا اون حقیقت من، اون حقیقت تو باز به مراتب مختلف میشه. این نیت هر کسی وابسته به اونیه که از او ساخته شده.
بعد اون مایه اگر جوهره تکامل عقلی و علمی و اخلاقی رو پیدا کرد، اون منیه که به علم و به مکارم نفسانی رشد میکنه. نمو او علم است و حلم، قوت او عبارت از حکمت، اون حقیقت نیت در اشخاص به این تفاوت فرق میکنه. بعد که به کمالات علمی رسید، نظراً کامل شد، عملاً تمام شد، وقتی از کدورات نفسانیه تصفیه شد، اون وقت لیاقت پیدا می کند برسد به ارتباط با غیب وجود. و الا همه در ملکن. اون طبقه که نخبه بشریت میشه، میرسه به سرحد بین غیب و شهود، بین ملک و ملکوت. وقتی به اینجا رسید نبوت پیدا میشه. بعد از اون که اون من به کمالات علمی و عملی مکمل شد و مهذب از کدورات شد، اون وقت لیاقت اتصال به نور وجود پیدا میکنه، میشه مقام وحی و نبوت. بعد باز از اون مرتبه چقدر باید بالا بره و چه اندازه باید این نیت تکمیل بشه تا برسه به حدی که از تحمل گرفتن به مقام تحمیل دادن برسه و از مرحله استفاضه به مقام افاضه برسه. بعد که به این مرحله رسید میشه رسول. بعد باید چقدر اون نیت بعد از اون مرحله و مراحل از کمالات علمی و عملی و نبوت و رسالت به مقامی برسه که بتواند کتاب رو تحویل بگیره و میشه اولوالکتب. بعد باز از این مرحله
چقدر باید ترقی کنه وقتی رسید به اون مقاماتی که گفتنی نیست، نتیجهش این میشه که عظم به حدی میرسه که از همه ما سوی الله میگذره، وقت میشود اولوالعظم. بعد که شد اولوالعظم، اینجاست که دیگه کمیت عقل لنگه. بیان هر مبینی الکنه. از این مرحله چجور باید بگذره تا بشه اصاره همه کمالات علمی و عملی عالم. وقتی به این مرحله رسید که اون چه میشه از او تعبیر کرد اینه: انسان کل و کل الانسانیه، عقل کل و کل العقل، علم کل و کل العلم. وقتی به این مرحله رسید میشه خاتم. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله و خاتم النبیین. دیگه ختم میشه. یعنی چه؟ یعنی خلقت، بعثت، همه به ثمر نهایی میرسه. منتهی الیه وجود میشه یک نقطه و اون نقطه میشه خاتم. امام الائمة المهدیین، نبی الانبیاء و المرسلین، پیغمبره، اما پیغمبر 124,000 پیغمبره. امام، اما امام الاولین و الاخرین. این حقیقت اون انیست که در این روایته: یا علی تو از منی. نگفت تو از بدن منی، گفت تو از منی. بخاری این حدیث را 3 جا نوشتی، آیا فهمیدی؟ فخر رازی اینقدر در مباحث حکمت مشرقیه جون کندی، آیا وقتی این حدیث رو نوشتی فهمیدی یعنی چه؟ یا علی تو از منی. معنی این کلمه ای چیست؟ معنی این کلمه مگر غیر از اینه که این نیت من و تو یک حقیقته، منتها بدن دوتاست. تو از منی. اونها که به مراتب عالیه علم النفس رسیدن و حقیقت انا را بدون دست و پا
بدون سر و بدن دیدن، اونها میفهمن که یعنی چه اون انا و یعنی چه تو از منی. معنی این کلمه اینه. اون علمی، خوب دقت کنید در این دو کلمه، تمام کمالات منتهی میشه به یک کلمه از نظر نظری و او علم. که تعبیر میشه ازش به زبان فنی به حکمت نظری. تمام کمالات عملی هم منتهی میشه به منتهای کمال خلقی و اون نقطه آخر کمال علمی کجاست؟ و علمک ما لم تکن تعلم و کان فضل الله علیک عظیما. این چه علمیه؟ این چه علمیه که خدای علی عظیم به پیغمبرش میفرماید علم تو عظیمه. عظمت این علمی، این علم و این عظمت نه علم موسیٰ، نه علم ابراهیمه. و علمک ما لم تکن تعلم، این نص کلام خداست. و کان فضل الله علیک عظیما، این جهت حکمت نظری او و کمال عقلانی او. اما جهت حکمت عملی به کجا رسید؟ انک لعلی خلق عظیم. اینم به نسبت به حکمت عملیش اون وقت علی تکه‌ای از این علم و نظره، تکه‌ای از این خلق و عمله. معنی این حدیث اینه: اون علم کل، اون عقل کل، اون کل عقل، اون خلق کل، اون کل خلق، اون مکارم علمی، اون فضائل عملی که موسی، عیسی، ابراهیم همه تحت شعاع اویند، همه اونها دو قسمت شده، یک قسمت محمد، یک قسمت علی. این معنای این کلمه. بعد نوبت رسید به این که من از تو هم، دیگه شرح این داستان مفصله. دنیا اگر عرضه داره جواب بده. وقتی نص این حدیث صحیحه، اگر منکری، منکر سنتی، منکر سنت، منکر قرآنی، ما آتاکم الرسول فخذوه، این فرمان خداست، این هم سنتی که به قطع از او رسیده. وقتی نص کلام او اینه که تو از منی، من از تو هم،
فصل بین او و بین علی به بیگانه یعنی چه؟ این برهان خلافت بلا فصل علی. اگر عرضه داره تمام از هر مصر جواب بده. مسئله بازیچه نیست. منسوب اینه کسی که نصب شده گوهریه که اون گوهر دو قسمت شده، یک قسمت به قالب احمد در آمده، یک قسمت به قالب حیدر در آمده. انت منی و انا منک. بخاری تو این رو نوشتی، فهمیدی پیغمبر چه گفت؟ فصل بین خود و خود به بیگانه با کدام منطق موافقه؟ این عقل، این کتاب، این سنت. اگر او از پیغمبره، اگر خاتم النبیین از اوست، اگر این چنین اتحادی بین این دوتا هست، آیا به جای پیغمبر دیگری رو نشوندن و بین خاتم و بین او سه فاصله قرار دادن؟ ترجیح مرجوح بر راجح، تقدیم مفضول بر فاضل. آیا نیست؟ اگر هست به حکم عقل و کتاب و سنت مردوده، پس قلم بطلان بر کسی که منکر خلافت بلا فصل علی است کشیده شده.